اولین ارشد عمومی برای پاککاری شهر قلعه‌نو توسط نظام امارت اسلامی راه اندازی شد. پاککاری شهر و محل یکی از وظایف شهروندی بوده. امروز شاروالی قلعه‌نو ارشد عمومی راه اندازی کرد. میخوان شهر صفا داشته باشن، صفای شهر تنها ما نمیشه، وقتی مردم نیاز هستن مردم دست نمیشه. خواست شاروالی قلعه‌نو از تمام باشندگان بادغیس برای سهم فعال در محیط و شهر می باشد. نظافت جز ایمان است. ما شهر و خانه خود را یکسان پاک نگه می داریم. و طبعا یک محله در تمیزتر باشه. شهر ما شهر حکم خانه را داره. در شهر تمام مردم، دکانداران، اصناف و کلاه گذر، جوانان، جامعه مدنی و همه سهم دارن. همیشه ما بازار بدار میکنیم و پیشوری خانه پاک میکنیم. هم در وجود ظاهری، در وجود شخصی باید پاک باشن، در وجود محیطی باید پاک باشه انسان ها. ارشد عمومی یا کار دست جمعی یکی از فرهنگ‌های پسندیده در جامعه افغانی بوده و برای پاککاری شهر و محلات در سراسر افغانستان شهروندان با رضایت خود حاضر و شرکت می‌کنند.